یکی از کارهایی که ما باید در فصل زمستان انجام بدیم هرس کردن روزهامونه. روزها رو ما باید در زمان زمستون طوری هرس بکنیم که اونها رو نزدیکی های بهار منطقمون باشه، نه اینکه فکر بکنیم حتما باید در مثلا بهمن ماه یا نیمه بهمن در همه جای دنیا روزامون هرس بشه. نه، هر منطقه بهار خودش رو داره. منطقه ما زمستون و تابستون خیلی طولانی داره به نسبت بهار و پاییزش. بنابراین زمستون اینجا از ماه آبان، شاید از مهر حتی شروع میشه، ولی در عوض به زمانی که میرسیم به حالت فصل بهار، حدودای نیمه های زمستونه که ما به بهار میرسیم. به همین دلیل ما باید در منطقه خودمون اون شرایطی که برای ما هستش رو در نظر بگیریم. اینطور نباش که به شکل یکسان در سراسر دنیا ما با مسئله فصل ها برخورد بکنیم. پس بنابراین اگر ما میخواییم روزهامون رو هرس بکنیم، اولا باید به نوع روزامون دقت بکنیم که روز مینیاتوریه، روز رونده است، یا چه نوع روزی ما داریم، روز هلندیه یا به قولی گل محمدیه. ما انواع اقسام روزها رو داریم. بنابراین ما در درجه اول به نسبت موقعیت جغرافیایی منطقمون و بعد به نسبت جنسیت بوته روزمون هرس رو آغاز میکنیم. هرس روز رونده رو بهتره که در بهار شروع بکنیم. چرا؟ به این دلیل که روز رونده چون تو دل هم فرو میره و یک سری از شاخه ها به دلیل نبودن نور کافی تولید قارچ روشون میشه، اینا حالت سوختگی به وجود میاد. بهتره که ما اون شاخه ها رو در فصل بهار که شاخه های روینده وجود داره و گلهاش مشخصه و جوونهاش مشخصه، اون موقع هرس بکنیم. ولی روز معمولیمون رو ما در سال دو مرتبه میتونیم هرس بکنیم. یک زمان هرس فروندهیه که در تمام فصلهای سال به غیر از زمستون میتونیم هرس بکنیم، و بعدیش هرس سالیانه محسوب میشه یا هرس گلدهی. این هرس گلدهی یا سالیانه رو ما باید در زمانی انجام بدیم که به نزدیکی های بهار منطقمون رسیدیم. به نزدیکی های بهار منطقمون که وقتی میخواییم برسیم، یه عده در فصل پاییز شروع میکنن روزاشون رو هرس کردن، ولی بهتره که این کار انجام نشه. در فصل پاییز اگر ما روزامون رو هرس بکنیم، باعث میشه که مقدار زیادی از شاخه ها رو که ما بریدیم، چون بریده شده هستش، در اون قسمت آب نفوذ بکنه و باعث یخزدگی در ساقه بشه و اون ساقه سیاه بشه. و به غیر از این مسئله، وقتی ما صبر بکنیم پاییزمون به انتها برسه، او وقت مشخص میشه که روزامون در چه وضعیتی به سر میبره و به نسبت موقعیتی که اینا دارن ما به اونها اهمیت میدیم و کارهایی رو که باید انجام بدیم روشون انجام میدیم. پس ما هر روزی رو زمانی که میخواییم هرس بکنیم رو در نظر میگیریم به نسبت موقعیتش. الان این روزها رو اگه دقت بکنید، بسیارشون خیلی زیادی شلوغ شده و اگر بخواییم که به این حالت اینا رو رها کنیم به حال خودشون، اون وقتی که به فرض مثال اگر این روز رو ما الان امسال هرس نکنیم، حالا اینا کوچیکه، برم سراغ روزهای دیگه که ببینید اونا چقدر بیشتر از این روش کردن. اونا رو اگر ما الان هرس نکنیم، میشه اصلا یک جنگلی از شاخه و در نهایت تمام اون مواد غذایی رو که گیاه لازم داره باید صرف این شاخه ها بکنه. مثل این ببینید الان این روز به این بزرگی، قدش حتی از منم، ببینید دست من الان این براست، از منم بلندتر شده.
پس بنابراین این روز رو ما نباید به حال خودش رها بکنیم یا دیگر روزهای دیگر رو، اینا رو ما حتما باید به اندازه که لازم هست حرس میکنیم و میاریمشون سطحشون رو پایین تر تا بتونیم ازشون استفاده اصول ببریم. تمام این روزها رو اگه دقت بکنیم تو این فصل زمانیه که عرض میکنم بهار این منطقه الان خب ببینید بسیار زمین نرمه، بارندگی بارون ها شروع شده، دیگه رو به بهار این منطقه داریم ما میریم. پس بنابراین این روزها باید همشون حرس بشه. اگه حرس داشتیم روز به این بلندی ببینید چقدر ارتفاع داره، اینا در نهایت گلدهی نخواهد داشت. این روز مثلا روز مینیاتوریه، حرس این روز قطعا با روزهای دیگه کاملا متفاوته. پس بنابراین بریم سراغ حرس کردن و بگم که چجوری میشه روزها رو حرس کرد در این فصل. و اما روزهاتون رو سعی بکنید زمانی که در فصل رویش در بهار و تابستون گل میدن، به فرض اینجا رو در نظر بگیرید، وقتی که گل داد تموم شد، گل برگا که ریخ، وقتی که رسید به کاسبرگ، این کاسبرگ رو شما از همینجا قیچی بکنید، نظر دیگه باقی بمونه، همینجا قیچی بکنید، شروع میکنه به شاخه‌های متعدد تولید کردن. اگر در فصل تابستون حرس سبز روز، یعنی این ما در فصل حرس زمستونیه که تمام شاخه‌ها و تنه‌ها رو میزنیم، ولی در فصل رویش روز هیچ وقت دست به شاخه‌های پایین نمیزنیم مگه بخوایم قلمی چیزی بزنیم. ولی به فرض مثال الان اینا خب دیگه آخر سال بوده، پاییز بوده و مونده و تموم شده. اینی که اینجا هستش، ما برای اینکه تشویق کنیم روزامون گل بیشتری بده، از همینجا حرسش میکنیم یا از پایین تر که تعداد شاخه ها انبوه و بزرگتر بشه. ببینید این الان اصلا کوهی از شاخه و برگه، ببینید این انتهاشه. و اما روزاتون رو حتما حتما در مراقبتش دقت بکنید که پای روزاتون تمیز باشه، نذارید علف هرز تولید بکنه. پس بنابراین الان ببینید این مثلا قلمه پارساله، این قلمه رو اگه الان ببینید یه تک پای است، ببینید اگر این رو ما بخوایم به این حالت خودش رها کنیم بمونه، این تک پای قراره یه سی بیقواره. اولا که اولین کاری که میکنیم قیچیمون رو ضد عفونی میکنیم، اول اینو من ضد عفونی، قیچیاتون رو هرگز بدون ضد عفونی به ساقه های روزتون نزنید، هرگز هرگز هرگز. بهترین کاری هم که میتونی بکنی الان به این روز اگه قرار باشه به تک پایه باشه، به این شکل تبدیل نمیشه. اینو ما میایم چیکار میکنیم برای اینکه بهش تشویق بکنیم رشد بکنه، از اینجا میزنیم، اینا رو هم میزنیم. این تک پایه الان آماده است، میتونیم از اینجا پیوند بهش بزنیم، حتما موقع پیوندم بهتون خواهم گفت، الان وقتش نیست. ولی الان اگر این نمیزدیم، قرار با این دوست شاخه همینجوری بره بالا رشد بکنه و یه رشد ناقص. بنابراین روزاتون رو وقتی که مطمئن شدین گرفته، این پارسال قلمه خورده و گرفته، همه چی عالیه، الانم که قیچی کردم ببینید توی ساقه ها صحیح و سالم و سبزه. ولی حالا میاییم سراغ یک روزی که باید حرسش رو عرض کنم خدمت شما. ببینید این روز رو ما اگر قرار باشه به این حالت رها کنیم فایده نداره. اول با زاویه 45 درجه هم روزاتون رو قیچی بکنید. یه قیچی همینجوری سطحی میزنیم، ارتفاعش هم کمتر از 25 سانت تا 30 سانت نذاریم به سطح زمین باشه. اینا رو به این حالت فعلا موقتا میزنیم تا بزنین همسایه بغلیش هم قطع کنم که کانفیوزتون نکنه. ببینید اینا رو همه رو با زاویه 45 درجه بزنیم. خب اینا رو الان فعلا همین شکلی تندتون میزنیم تا بریم سراغ اصل مسئله. اینا رو که زدیم حتما هم یه دستکشی دستتون بکنید که دستبالتون رو زخمی نکنید. روز بیشتر روزا تیغاشون سمیه و میتونه حتی به تب و به الرژی تبدیل بکنه اگه تیغ روز که به دستامون فرو بره. مراقب باشی که خودمون از این مسئله محافظت بکنیم. خب من اینا رو جمع بکنم که شلوغ نباشه تا بشه تشخیص داد. الان ما این روزو به حالت سری موقت همهش قیچی میکنیم.
خیلی من اینا رو جمع بکنم از دور برش که بعدن شما. خب الان اگه دقت بکنید این پایه، ببینید این پایه سوخته است، مشخصه آسیب دیده است. اینو شما همجا زوم بکنم، همون قشر لاپا رو بیارم اینجاست. همجا باش، همجا باش. اینو دیگه نگه نمیداریم، وجود این به درد نمیخوره. این از همین ته ته با یه قیچی بزرگ که یه دفعه ببینید راحت خلاص. این ببینید این تنه فایده نداره، این چوب شده، آفت قارچ این از پادر برده بوده. خب پس وجود اون رو پس کردیم. اینجا میرسیم به این یکی. این یکی در واقع حالت آفت زدگی داشته، حالا به هر دلیلی. مرکز روز رو اولا که به این حالت خلوت بکنید، تمام شاخه هایی که نازکتر از یک مداده در این محدوده کوتاه بکنیم. شاخه هایی که به داخل رفته رو کوتاه میکنیم، نمیذاریم داخل بمونه. این شاخه که الان داره میره به داخل روز، اینو حتما حذفش میکنیم از ته ته. ما باید مرکز روز رو باز نگه داریم. شاخه‌هایی که به همدیگه متصل میشن، همدیگه رو میبرن قطع میکنن رو ازشون جدا میکنیم. ببینید اینا رو عرض میکنم، شاخه‌هایی که نازکتر از یک مداده حتما حتما حذفش بکنید، وجودشون بیفایده است. ببینید شاخه‌های رو ما نگه میداریم که برای رشد سال آینده مناسب باشه. اینا رو بکشم کنار که خب این شاخه های نازک باید همه حذف بشه. ببینید شاخه های جوندار، قوی، سالم، شاخه هایی که بیمار هستن به هیچ عنوان از امسال نمیذاریم برای سال آینده باقی بمونه. پایین روز رو حتما حتما باید اینجوری خلوت بکنید، بذاریم پایین روز خلوت خلوت بشه. چرا خلوت بشه؟ برای اینکه نور از بالا به تابه داخل روز تا تولید قارچ نشه. به این شاخه ها حالت بیماری داره، شاخه هایی که میبینید حالت بیماری داره حتما قطع کنید. ببینید الان این روز رو ما تمام شاخه هایی که به هم دیگه دارن میچسبن رو از همین الان جدا میکنیم، تو دل هم بره جدا میکنیم که دوباره برای سال آینده روزمون رو از پا در نره. اینا الان این قسمت اینا حذف میشه. ساقه های رو نگه هم داریم. الان ببینید 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 تا این الان برای سال آینده به شدت رشد خواهد کرد. طوری رشد میکنه که در نظر بگیریم که طوری رشد خواهد کرد که ما اینا رو بتونیم ازش یه گل حسابی بگیریم. ببینید این مرکز روز دیگه باید به این حالت حتما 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 خالی باشه که کاملا نور و هوا از اینجا عبور بکنه. ببینید ساقه های سالم، خوب، سبز، سرحال، این ساقه هایی بود که باید نگه هم داشتیم. و الان هم بهترین زمانیه که چون میبینید سبز شده دیگه ساقه ها. ساقه های دیگر که هرس میکنیم مثل اینا که دیگه الان هرس کردیم، اینا رو ما میتونیم ازشون قلمه بگیریم و قلمه های خوبی هم میشن، سرحال و سالم. و اما پای روزاتون هرگز نذارین علف حذف روش بکنه. سعی کنید دور روزاتون رو اگه منطقتون خیلی گرم نیست مثل اینجا سنگریزه بریزید، اگه منطقتون خیلی گرمه و مشکل آب دارید مولچ بریزید. روزاتون باید حتما ریشهاش خونک بمونه. و بهترین زمان تغذیه روزم در فصل اول زمستون منطقتونه، انتهای پاییز منطقتون، کود حیوانی پوسیده. بهتر از این کود چیز دیگه وجود نداره. کودایی که شیمیایی روز زیاد نیازمند بهش نیست.